به نام خدا و با عرض سلام به خبرهای این ساعت از یک با من وحیدالله ادیب خوش آمدید. شهباز شریف نخست وزیر پاکستان از حمله‌های پسین در خیبر پختونخوا و بلوچستان ابراز نگرانی کرده. گفته از حمله‌های تحریک طالبان پاکستانی در خاک افغانستان بر ضد آن کشور غیر قابل قبول است. وی در نشست هیئت وزیران خواهان حل این نگرانی‌ها از طریق گفتگو با امارت اسلامی شده است. همزمان با این نماینده ویژه پاکستان برای افغانستان نیز از حکومت سرپرست خواسته است تا برای نابودی حراس افغانی در منطقه گام‌های مؤثر بردارد. با این حال امارت اسلامی همواره ادعای موجودیت تحریک طالبان پاکستان در کشور را به بنیاد دانسته است. کمیسیون حقوق بشر کنگره آمریکا گفته است که وضعیت بانوان افغانستان پس از آگوست سال 2021 به گونه چشمگیر بدتر شده است. این کمیسیون افزوده است که به مناسبت 30مین سالگرد بازگشت امارت اسلامی در افغانستان نشست را با اشتراک هیدربار معاون دیدبان حقوق بشر، میترا مهران عضو وکیلان عفو بین الملل و یک بانوی افغان برگزار می‌کند. این در حالی است که امارت اسلامی همواره گفته است که حقوق همه شهروندان افغانستان به ویژه بانوان در چارچوب شریعت اسلامی تامین است. شماری از باشندگان غرب کابل از نداشتن دسترسی به آب مورد نیازشان و کاهش سطح آن در این منطقه شکایت دارند. در همین حال سخنگوی وزارت انرژی و آب با تایید کار در مورد 3 پروژه آبرسانی برای ارائه خدمات بیشتر در این زمینه به پایتخت نشینان تعهد سپرده است. رسانه‌های پاکستانی از دیدار مصدق ملک وزیر نفت پاکستان با رشید مرادوف وزیر خارجه ترکمنستان خبر دادند. بر اساس گزارش این رسانه‌ها در این دیدار در مورد پروژه خط لوله گاز ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هند صحبت شده است. دو طرف در این دیدار در مورد پیگیری سریع این پروژه با مشارکت افغانستان نیز تاکید کردند. پروژه تاپی از پروژه‌های بزرگ منطقه‌ای است که به کشورهای آسیای مرکزی به ویژه ترکمنستان اجازه می‌دهد که گاز طبیعی را از طریق افغانستان به پاکستان و هند انتقال دهد. و خبر اخیر این که کامالا هریس معاون رئیس جمهور آمریکا در دیدارش با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل بر دستیابی به توافق آتش‌بس در غزه تاکید کرده است. تاکنون در جنگ غزه بیش از 39,000 فلسطینی کشته و میلیون‌ها تن دیگر آواره شدند. ملل متحد از قحطی و بحران بشری شدید در غزه به طور مکرر هشدار داده است. پایان خبرها در یک وقت بخیر. خدا نگهدار.